والذین یصلون ما امر الله به ان یوصل، والذین یصلون ما امر الله به ان یوصل. این اهل حق، کسانی که دین حق دارن، کسانی که اهل توحید هستن، بعد از این که وفا میکنن به عهد خداوند و نقض نمیکنن عهد خداوند، سر گنبد بارگاه ها نمیرن و غیر از خدا صدا نمیزنن و از کسی جز الله نمیترسن، اینها عهد ویژگی دومشون چیه؟ یصلون ما امر الله به ان یوصل، وصل میکنن. یصلون از همون وصل دیگه، همون اتصال، وصل، متصل شدن، وصل میکنن ما امر الله به ان یوصل، اون چیزی که الله دستور داده که وصل بشه. همه موارد، واجبات، دستور خداوند به این که انجام گرفته بشه. صله رحم یکی از این موارده. واجباتی که ما برگردن داریم جزو یصلون ما امر الله هست. نماز، اول توحید، نماز، روزه، زکات به فقرا. یادمون باشه زکات به رجال دین کسی نگفته و جایز و این اطلاق صحیح. زکات به فقراست. حالا رجل دین اگر فقیر باشه بهش تعلق میگیره، نه به صرف این که رجل دین هست. خمس که اصلا از اساس چیزی بیهوده است و حرامه. اگر شما خمس بدید، خمستون که دادید گناهش هم دارید. یعنی کسی پول بده گناه بخره. تا حالا دیدید؟ مثل کسی که پول بده و خونه خودش رو بخواد آتش بزنه. و یخشون ربهم، آیه رو با هم دیگه میبینیم. و یخشون ربهم، ویژگی سوم یا چهارم، یخشون ربهم، میترسن از خدا. یخشون ربهم، ترس از خدا. قبلا به این صورت بعضی ها تفسیر میکردن که وحشت داره از خدا. خدا رو والعیاذ بالله یک ذات جباری که فقط میخواد انتقام بگیره، به این صورت در ذهن ها ترویج داده بودن. نه، یخشون ربهم. من مثال ساده این مثال بارها ارائه دادم و باز هم ارائه میدم. شما دو دوست رو در نظر بگیرید، دو دوست بسیار صمیمی. یکی از این دوست ها به نحوی کوتاهی کرده، حالا به دلایلی. فرض کنید اون دوست تماس گرفته جواب نداده، مسیج فرستاده جواب نداده، پیغام فرستاده جواب نداده، یکی دو هفته هم گذشته هیچ جواب سلامش نداده. این دوست هم براش مهمه رابطش. این دوستی که جواب نداده، رابطه دوستی براش مهمه. اگر مهم نبود که بخیر آقا جواب نمیدم، براش مهمه رابطه. حالا میترسه، میگه که من این مدت نه جواب تماسش دادم، نه جواب مسیجش دادم، نه جواب پیغامش جواب دادم، نکنه از من دلگیر بشه، نکنه رابطه ما به هم بخوره، نکنه با من قهر بشه. میترسه، درسته؟ اما این ترس وحشت نیست دیگه، ترس علاقه است، ترس صمیمیت. نمیخواد این ارتباط تیره بشه. ولله المثل الاعلی، بین انسان مؤمن موحد با خدا همین ارتباط داره. میگه خدا به من گفت نماز بخون، من نماز نخوندم. خدا به من گفت این گناه انجام نده، حجاب کامل داشته باش، من انجام ندادم. خدا از من خواست، من انجام ندادم. خدا از من این خواست، انجام ندادم. میترسه نکنه خدا دیگه او رو بنده خوب خودش قرار نده. یخشون ربهم، این خشیت یعنی این ترس، این که خدا، قدیمی ها میگفتن یا رب نظر تو بر نگردد. دقیقا همینه، نکنه که این رابطه به هم بخوره، رابطه تیره بشه. به این خاطر خدایا عذر میخوام، خدای منو ببخش، خدای با عرض معذرت، خدای پوزش، خدای توبه، خدای دیگه این کار انجام نمیدم. ادامش میاد که همین به نحو تفسیر یخشون ربهم است. و یخافون سوء الحساب، و میترسن سوء یعنی بد، الحساب هم که همون حسابه، حساب کتاب خودمون. میترسن از این که حساب کتاب بدی در انتظارشون باشه، منظور روز قیامت هست. سوء الحساب، مناقشه حساب. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من نوقش الحساب فقط عذب. هر کسی روز قیامت مورد مناقشه حساب کتاب قرار گرفت، یعنی بازجویی شد، عذاب میبینه. ما بایستی از این همیشه ترس داشته باشیم، خدایا ما رو در روز قیامت بازجویی نکن، خدایا به رحمت خودت ما رو عفو کن.